سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم هر جای این جهان پهناور که هستید دلتون از غصه دنیا خالی باشه و حالتون خوب باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، مهاجرت، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. دست در حلقه آن زلف دوتا نتوان کرد، تکیه بر عهد تو و باد صبا نتوان کرد. آنچه سعی است من اندر طلبت بنمایم، اینقدر هست که تغییر قضا نتوان کرد. دامن دوست به 100 خون دل افتاد به دست، به فسوسی که کند خصم رها نتوان کرد. عارضش را به مثل ماه فلک نتوان گفت، نسبت دوست به هر بی سر و پایی نتوان کرد. سرو بالای من آنگه که درآید به سما، چه محل جامه جان را که قبا نتوان کرد. نظر پاک تواند رخ جانان دیدن، که در آینه نظر جز به صفا نتوان کرد. مشکل عشق نه در حوصله دانش ماست، حل این نکته بدین فکر خطا نتوان کرد. غیرتم کشت که محبوب جهانی، لیکن روز و شب عربده با خلق خدا نتوان کرد. من چه گویم که تو را نازکی طبع لطیف، تا به حدی است که آهسته دعا نتوان کرد. به جز ابروی تو محراب دل حافظ نیست، طاعت غیر تو در مذهب ما نتوان کرد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در زمان شاه شجاع و زمانی که حافظ خودش رو به شاه نزدیک کرده سروده شده و در این راه بین حافظ و افراد حسود یک درگیری هایی هم ایجاد شده. حافظ میگه من دامن دوست رو با تلاش زیاد و خون دل خوردن به دست آوردم و الان به نیرنگ دشمنان اون رو رها نمی کنم. و در ادامه اضافه میکنه که هر بی سر و پای رو نمیشه به دوست تشبیه کرد. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه با شوق و ذوق فراوان تکیه به کسی کردید و به اون شخص خیلی امید دارید که بهتون کمک بکنه، همراهتون باشه، همدلتون باشه، بتونید از راهنمایی‌ها و مشورت‌هاش استفاده بکنید و شاید بتونید یک رابطه احساسی قشنگ رو با این شخص داشته باشید. اما گاهی دوچار تردید و دودلی هم میشید و از تصمیمی که گرفتید منحرف میشید، ولی بدونید اون چیزی که برای شما مقدر شده باشه اتفاق میفته و ممکنه کسی که بهش علاقه‌مند هستید یک طبع لطیف و زودرنج داشته باشه و در عین حال شخصی باشه که مورد توجه همگان باشه. اگر اون رو دوست دارید باید با خوب و بدش کنار بیاید و سازش کنید و در عین حال به وفاداری اون شخص هم اطمینان داشته باشید. و حافظ میگه شما اون شخص رو با هزاران مشکل و سختی به دست آوردید یا به دست میارید، پس به حرف حسودان و دشمنان اعتنا نکنید و در این راه صبر و حوصله به خرج بدید. با مردم با مهربونی رفتار بکنید و سر جنگ و دعوا نداشته باشید. دوستان، حافظ میگه در مورد نیتی که دارید، در مورد هدفتون، خیلی بی دلیل افکار بیهوده به ذهنتون خطور میکنه و ذهنتون رو الکی مشغول میکنید، در حالی که هر کاری یک راه و روشی داره. فقط باید راه و روش درست رو پیدا بکنید و پیدا کردن اون در واقع کار سختی نیست، فقط باید دقت لازم رو به خرج بدید.
در بیت 4 که حافظ گفته عارضش را به مثل ماه فلک نتوان گفت، نسبت دوست به هر بی سر و پا نتوان کرد، در واقع اینجا حافظ داره بهتون میگه هر کسی رو نمیتونید وارد زندگیتون بکنید و محرم اسرارتون باشه. در انتخاب دوست صمیمیتون دقت بکنید و این رو بدونید که هر کسی رو نمیشه به دوست تشبیه کرد. ممکن از کسی ضربه‌ای خورده باشید که توقع این کار رو از اون شخص نداشتید و بعد از مدت‌ها که براش از دل و جونتون مایه گذاشتید، اون شخص با شما این کار رو کرده و شما رو تنها گذاشته. و حافظ میگه شاید اشکال از خود شما هست که در انتخابتون دقت لازم رو نکردید و الان باید دنبال راه چاره باشید و در واقع یک مقداری دنبال اصلاح رفتار خودتون هم باشید. در اینکه اون شخص نمک خورده و نمکتون شکسته شکی نیست، اما این بی احتیاطی شما، این اعتماد بیش از حد شما هم درست نبوده و باید یک مقداری توی این مورد دقت بیشتری داشته باشید. بهتره کمی بیشتر در مورد روابطتون، دوستاتون فکر بکنید و با یک شخصی که میتونه به شما مشاوره درستی بده صحبت کنید تا بتونید مشکلاتتون رو برطرف بکنید و اگر توی زمینه نیاز به اصلاح دارید اون رو اصلاح بکنید. دوستان اگر نیت خرید و فروش داشتید، باید بگم خرید و فروش تفاوت چندانی براتون نداره و در مورد دوستانی که نیت ازدواج و طلاق داشتن هم باید بگم هم ازدواج هم طلاق در حال حاضر مقدماتش فراهم نیست. دوستانی هم که نیت فرزند داشتن، باید بگم 3 فرزند در طالع شما دیده میشه که یکی از فرزندان شما به شخص مهمی تبدیل میشه و به درجات عالی خواهد رسید. یک تحول و یک دگرگونی خوب در زندگیتون اتفاق میفته و اهدافی که در سرتون دارید پرورش میدید رفته رفته به نتیجه میرسه و وضع بهتری رو برای شما ایجاد میکنه. شما فردی محتاط، پر انرژی، با اراده و مصمم و مسئول هستید. به همین جهت در مورد نیتتون، در مورد کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ داره بهتون توصیه میکنه که در این راه علیرغم اینکه علاقه دارید که این کار رو انجام بدید، باید ارزش وقتتون رو بدونید، در این حال عجله نکنید و حتما از کسی که در این زمینه مورد نظر شما استاد هست و تجربه های زیادی داره کمک بگیرید و یک نقشه راهی برای شما بنویسه، برنامه‌ریزی بکنه و طبق اون پیش برید. در بیت آخر هم که حافظ گفته بجز ابروی تو محراب دل حافظ نیست، طاعت غیر تو در مذهب ما نتوان کرد. در واقع داره میگه قبله دل حافظ تنها محراب ابروی هلال تو هست و در آیین ما عاشقان کاری به جز پرستیدن محبوب نداریم. نسبت به یارتون، نسبت به محبوبتون وفادار باشید، عهد خودتون رو زیر پا نذارید، بدونید که اون شخص انتظار دیدن شما رو داره و هر چه زودتر بهتره پا پیش بذارید، اقدام بکنید و به دیدار یارتون برید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت،
آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.